دوستا و قومای گل سلام. امروز میخواستم خود یک چیلنج بدم و این چیلنج میتونه 18 یا 19 سال بعد است. اگر ما صحیح یادم مانده باشه شاید 18 یا 19 سال پیش یا از او قدم پیشتر وقتی که ما اسکول مرفتم، شاید از او قدم کم زیادتر وقتی ما اسکول مرفتم دیگه ما از ھزارہ ٹاون مرافتی تا ھزارہ سوسایتی ده باز براری ریزه ما در یزدانخان اسکول میخواند دیگه ما در بروری میششتی باز ما سر سایکل دیگه یک سایکل 2 نفر بران پیش روی میششت پستی گرنگ وستیار پس پشتی چیزای میشتی پس پشتی سایکل باز از اینجا تا آباد داره تا ھزارہ سوسایتی را دیگه باز از اونجا پس میمادی بروری دیگه امروز نه رار که ما انتخاب کردم فاصله شی غالبا شاید اموقس را باشه از او که زیادتر باشه شاید کم نباشه البته رفت آمد دیگه اونجا هم چرک رفت آمد بود مانس خاطر باز چرک در غول فاصله زیاده 18-19 سال بعد است تایمش یک سال چی میتونه اسپیش مکمی لباش نزول از ما از معذرت میخوام مطابق مموری خمورم دیگه مو لاست چی حساب منم باز اینال ما میخواست توقن کیار ما از قصد دیر خادم فرق نه عمر آدم باز ما توقن که مطلب فیزیکلی آیا ما مطلب کیپیبل توالی هستم که میخواست دور بول نرم چرکی اون زمان یک طور ریزه مسته جسمانی طور پر هم دیگه تمام آرگنز تو نوتره باز اون زمان مو اکتیو هم بودی دیگه مثلا اسکول هم میخواندی باز بعد چشت کار میکردی اسکول میمادی مو کار میکردی تا شاور صبح پس اسکول مرافتی باز زیال خوب از ما فیزیکلی قضیه اکتیو نیم دیگه کار از مو قد سخت نیه کارم آسان است باز لایف هم آسان شده باز خوراکام بدلیش ده کلونه زو خوراکایی که تو در امریکا میخواه دیگه خود خبری زیادتر شی پرزرویتیو داره منی سالت لیول شی شوگر لیول خاص طور پر زیاده تیل شی زیاده چرک طور میخواه رکب کنه دیگه نظام خوراک و نزوله دیگه خب ما این آدم ها میخواستم باز خواهم مقابله فیزیکل استرنگ دارم فرق ماه باز ما علاوه از اینکه میخوایم دوباره ذکر بدیم ما میخواستم دوباره رنٹل اکانومی هم که استعمال کردیم که مطلب در بنیاد سبسکریپشنز چلنه ما اینستاش می روڈ بند طرف دیگه آن پیدل دو طرف کوشن تیرشن تاکش مو بور نشنه از دوباره زوم که استقاب نزنه البته دم را ما کم دوباره این جاگه هم که استقاب نزنه اگه چیز انترستینگ روش که دوام شمارم نبون ما کسته سبب کنم که اور اگر دو کسنا آمیتون تیرشن اگرچی گاڑی آمایا ماسی استیخن یا گینمی چاو کم تیرشن دوشی خطرناک است دیگه او چی اون خبریم خوب یعنی مرتکه که برو بدر شد هوتل شی یک دانه سلاخی داره منش از خاطر نامش هم چسته hole in the wall است interesting ما از پیش دواره از اینجا که ریزه ویدیو جور کردم پچمور کب زدم چانس مور تایم تیر شده وست دیگه وای تیر شنه لیکن اونا دروم استاپ کن مام استاپ میشن بیل که تیر شنه گاڑی آباز ما کسته باز چیزا میشن شد تیرشنو خب دوستا ما از چوک تیر شدم از این شاید آسانتر شدم ما کشتم از بله رودان نرم از بله لب لبی آمورم
دیگه ما امروز که برو داشتم تازه نانم خوردم. صبر کردن چشت روزم است، تازه نانم خوردم. تا شما میگن نفتویه دیگه این حال تو کنی، تو که تازه نان میخوری بس در گرمی برو در بشی خام خاطش نخموشی. ما گم زینجان کسته تیر شنم که گاڑی آنزنه زیاد آسان کار بشه. آنو گاڑی ایستادشت برایم. تشکر. برم این حال که است ما قدشمو بندار میتونم فوکس میتونم بله بندار. خب اینی دریای دیگه از پیش دوبارهش گپ زدم، یک ریزه ویدیوی دیگه هم داشتم. اینا اینی پیرابولیک بریج میگیره دیگه، برای گاڑیانی است، برای سایکل، برای پیدل آدم آیه. این طرف ما کیمره کم شدم دریای دیگه. ما کسی میخوایم اینی طرف کیمره کنم مگر شمار کم نشو بدیم، سب ما سایکل خستاده کنم. اینی طرف دریای باز اونو پول که میگردیم ما میخوایم پیش از پول برم، اونجی دو دریا گرد میشن. این طرف یک دریای دیگه، اما طبعا می دریای دیگه از اینجا تیرم شه سسکوانا است، پیش شما رو بارش گفتم. اونو دریای دیگه که چینینگو است. ما میخوایم از پالو چینینگو برم در یک پارک در نام آسینینگو که کیمپ گراوند بوده. حساب که زبان از ما جای جرگه بوده برای رید ایندیانز که اینجا میششتن، قبایل شون شکسته میماده اونجا برای خودان خونه جرگه میکردن. بس دیگه نال ما در که تو سیده بوری طرفی داون تاون موری اینو رود، لیکن ما طرف نمورم موکسته ترکیل منی موکسته موری طلبی دریا. بس اینی جک دنی ریزه پارک داره دیر نامی آسانی چیزا موره کانفلوینس. اینجا یک دنه بریج مور ستای بریج موری اینی پارک داره کانفلوینس موره دیگه موستای زی موری اینچ کسته از خاطر زوم که رو داره ایجا کی میشه. ما دیگه ستای زی بریج ستای ما تینزی بریج مور نکل شما رو میخوایم لب دریار میشه بودم. اینجا ما یک چیزم بیزنم از ما بس موری اینن اونجا دریای میجی دریای دیگر شما نمیگن چون پس پشت اینجی چیز است گولا است اون که مرد کشته اینجا اردو دریا گرد میشه. باز اینجا خاطر دریا کم کٹا میشه. موری طرف واپس طرف باقی سفر خود کسته اینجی بریج تیر شدنی ستی پول باز لبی آب و پیدل زده موری. ای نالی همونطور که گفتم که گرمم است، تیمای چشت روز برو بداشتم. فهمیدم که خود خوابم نوردم، فهمیدم که ما دیسیژن از ما صحیح بود یا غلط بود. این حالی در گشته از معلوم میشه. خب مین وایل که اینی طرف اصراف کیمره میشوزه نمیتونم چک وال است. اینجا یک اپارتمنت است به نگاه که زیادتر استودنت ها میشنه. کم پیشتر که بوری از داونتاون بینگتون که چیزیش است از یونیورسیتی زور است. ما میخواستم هر جایی که یکو چیز نبود بز ما کسی کم دوباره گفتگوی اورینتالی کنم که ما میخواستم دوباره ازو کسی کردیم. اینی بیلینگ سرخ طرف راست میگنیم بیز بینگتون یونیورسیتی خمون طرف تاموری لبی آو. اونو پول دیگر که شما اونجا دارو میگرنین اونو پول بیسیکلی پول است که در داون تاون مورد دیگه برو ولی مین استریت میگه دیگه زیادتر پروگرامای چیزا که موشه میوزیکل که موشه لازم نارملی در اینمزی ایریا کسته موشن آو دریا اینی چینینگو بریجه وشنه شیلوه معلوم شمور معلوم نوش ما چو میشنم آواز دریاش ما میشنم
شیلوه هم قصد شیلوه که پیش سنگاش کست معلوم شم قسمت کم قصد فارسی بخشش باشه ما لفظای انگلیسی زیاد استفاده چرک آموختیم از روی عادت است از قصد نیه عادت کدوم چرکی نارمالی قد آدمایی که ما تکلم اونم گپ میزنم اونا تمام رنگیز ما ور گپ میزنه قد دو آدمایی که خوش داره خالصتا الفاظ فارسی استفاده کنه کلمات فارسی استفاده کنه ما قد از نه زیاد هم کلام نیم بس تو کی زیادتر انگلیسی گپ زدی انگلیسی قیله کدی بس عادت تو میشنه یک گلاس بس ما خورام استستی پول ما که است از ولی پول از اینجا مورم از پالوی زو چیزا که است اگر از اونجا رانه بس ما پس پایین خیلی پول دیگه همزو خاطر ما منی لفظای ما لفظای انگلیسی زیادتر است اینی برای معذور آدم رمپ جور کرده امام استفاده نمیشه ما اون طرف فول مورم اینی طرف داون تاونه این طرف مین استریت پیش منظوره شخصی شما ھنوز میری تا مورم برای ما اگرچی بد نیه خود دیگه ریسک این بینیفیت والا حسابه نه ما پیشی پرایمری فیزیشین گرفتادم پیشی دکتر تست که خون از مور کرد دیگه مثلا نداشتم صرف ویتامین دی مکان بود و زینی را علاقه از مور کمانی کسته ویتامین دی دیفیشینسی دران مردم هایش اکثرش چرک علاقه از مو افتا و بسیار کم بس همزو خاطر ما که اینجا مندم دسایه منده ویتامین دی های ختم شده بس همزو خاطر برای از ما اگرچی افتا و خوبه اینجا یک یادگار برای مارتن لوتر کینگ این یک ریزه استیج که شما میگرنه شما معلوم نی که امرم شو خود خاص چیز نیه دیگه اونو سیمتم اگر میگرنین عدالت شون اونجا جای زی است که گاڑیار استادن کار پارکینگ پیش شما دادن ٹاور که میگرنین اونجا که گاڑی سیمت مینداخته پالی زو یک جای که عدالت از ناسته عدالتی فدرال والا حکومتی از شهر والا نه سپریم کورت والا یک خان برانچ است مولبی آوی بیسیکلی لیکن دریا تا طرف بیست چپ ما طرف بیست راست مو اپارتمنت بیلدینگ های و هوتل هم است مو دیگه یک بریج دیگه مایه ولی مید کم دراز معلوم شد لیکن ولی سیکل پس بعد معلوم نمیشه خود دوستا ما شما رو بور نکنم کم چون 16 یادم ما کم دوباره رنتل اکانومی کردیم مسئله دوباره پیش از که ما رنتل اکانومی کردیم ما میخوایم یک چیزی دیگر هم که دوباره یک موضوع دیگر هم دوباره کردیم و اون موضوع است که دنیایی که ما درو امیالی که فیلال ما زندگی شاید شما را در چی معلوم نشنه لیکن منی مینوفکچرینگ یعنی منی ساخت اشیاء یک بنیادی ساختاری تبدیلی آمده خود تبدیلی که است چیز است گاه که بود نه تو مثلا که است تو گاڑی جورم کردی خانه جورم کردی فریج جورم کردی هر چیز که تو جورم کردی بنیاد چی بله هاردویر بود و مردمان بود مو چطور منیزی کمپیوتر فیت کنی نه
اصلا نہیں بود. لیکن یال یک بنیادی تبدیلی هم آده که مطلب از بعد از AI مو کامپیوتر جور نمو اینال بگیر از این کامپیوتر مو چطور هاردویر جور کنه. خب بزنزو خاطر اینی یک کلانترین بنیادی تبدیلی هم آده که شاید مو کسی تا ھنوز محسوس نمونی. تا ھنوز مو شاید فول صحیح محسوس نکنی، لیکن این که زندگی از ما زود بسیار زیاد تبدیل من، خاص طور پر برای اقتصاد شما نه. فاصلہ چرکی یک نو تایپ اقتصاد که مایه ذهن از ما طوال ادجست نکده، کم تایم میره که از ذهن از ما ولی از ادجست کنه. بزنزو خاطر اونو آدمایی که خبر خود تمامی است، مطلب تو کانشیس هستی، مطلب شعوران فالو منیشه، شعوران دوارش مطلب در دازرگی مو لفظ دریم که بیداری. اگر مثلا تو دوارش بیداری پول سرکونه ریلیستیک، بعد اگر تو مطلب بیداری دوارشی گوشت طرف شسته، بس تو از لحاظ معیشتی کم تاوان بالنی. لیکن اگر شعوران دوارش خبر نبودی تو میتونی از برای اینکم تضمینی آمدنی تو نقصانات بال کنی، بعد از یک بلوک بال کدوی ذاتی نقصانات تو اوشت سر تو باید مطلب تو کچ نقصانات نمیشه، لیکن بعض هم مطلب یک نقصان نست دیگه. بس تا چیزش نی که بگیار ما چیزا کدنیم ما کسته باید فیصله چینج کنم، مطلب اوور تایم سمارت مش دستر خورده. لیکن ما خالی میخوام شما پیشکایی کنم واریزی بگم، لیکن پیش از اینکه بگم اینجا زیادتر شما که میگن کم بدلی شد نه، از خاطر از بدلی شد که اینجا زیادتر کارخانه आहे. یک که ما مطلب کلو زیاد بوده یا مطلب کم شده. شما میگن تایپ خانه کټ رنگه ویر هاوس تایپ، زیادتر ویر هاوس هستن یا علم. مطلب یک زمانی علاقه از لحاظی مانیفکچرینگ کلو اکتیو بوده، از خاطر شما وشون ویر هاوس هایش کلو بوده. بزینال تو ویرهاوسات تقریبا میده کونه در لیکن اکتیو است نیچه توالی، لیکن ری پرپس شده، یعنی مقصد چی بدلیش ده. بزنزو خاطر زیادتر شی بلڈنگ ها شوش نی در خاص بلڈنگ ها نمانده دیگه. تو خیلی یک نو بلڈنگ ها نامونیشن دختن ایڈ کردن، لیکن زیادتر شی کونه تایپ تو تمامی ویرهاوس ها است بیسیکلی دیگه. گاه اقتصاد از ناکلو خوب بود اینالی اقتصاد چی کمزور شده دیگه. یعنی یک جای الکتریسیتیه شما که سب استیشن میگن، بس خود دیگه نیچری تاون درو بدلیم شد، چرک اقتصاد بدل شده اون سب استیشن شما میگن یا شما گرید سب استیشن زیادتر دمشه برای بجلی. علاقه ازمو هر علاقه کسته اینمزی علا ریزه سب استیشن ها داره، هر علاقه کسته از خود بجلی داره، حساب کن هر محله کسته از خود داره. بزی مطلب بسیار خوبه که اگر گوش وراو شد یا در صورت جنگ گوش زد دیگه شکسته زنده بومنه. تا اینال پیش خانه از موم است یک دنه ریزه طرف جانسن سیتی بوری هم داره. مطلب هر جایی که تو بوری تاونا بیسکلی زیادتر جای داره برای ریزه جای الکتریسیتی. یعنی یک ریزه جای برای وینز است، یک کمپنیه که زیادتر مریضا را کسته موبره کلو وینز داره، بس داره، اولاد مطلب مردم ها ترانسپورت دیگه نگیده باید چند دنه دکانی چیزه گاڑی جو نه کارت سی گاڑی بس اینی یک دنه کته مارکیت بود که درو ناکام شدت. بسیار کټه پارکینگ لاټ داره که امروز ما سایز شونه پس پشتون بلڈنگ کی میرون کلر چیزا درینه دریا اینی طرف است معلوم نه که امروز من شده میتونم شما ریانه میتونم ما سلو کن شما بینگن اینی طرف دریا ہے چیننگور مگه اینی طرف رو مادر رو گفت میزنه کم پیشتر برو شاید شما واضح بینگن ایرا کټه مارکیت اور کسته کی مارک پلازا مگه خاله بزو پلازا کسته آوت اف بزنس شد.
این طرف مطلب آبادی زیاد نمونده، نه مطلب آبادی خود داره، لیکن آبادی کی سلف سفیشینت، نه مردمایی که های اینکم والا است، نه نمونده لو اینکم والا، نه مردمایی که آمدنیش کمه زندگی نه، حکومتی والا هاوسینگ هم استنج، مردمایی که دبله مدد حکومت دخانه سرکاری میشنه. بس امزو خاطر سودا فروخت نبود دیگه، بنشتن تون بیلدینگ شوان تا کورنر بیلدینگ ها منده نکی پس پشتی انتا فراخ جگه داره پشنی خب برای لودینگ و آفلودینگ سامانای ترک با استادشنه سامان لود کنه پس پشت داشتن دیگه. اینالی اینی مارکت الان که تقریبا نزدیکی غول شهر اوت اف بزنس شده دیگه. نال حکومت در سوچ نکی یا شهر حکومت چیز که مردم سیتی دیگه بیسیکلی سوچ نکی شهر چیزا را مارکت را که مارکت را توش نیتان چیز کلو بیلدینگ داره کلان روی دروش پارکینگ لارد چیزی کدام بسیار خوب کتب پارکینگ لارد داره مینتین نشته دیگه. به هر حال اوت اف بزنس که شدید مینتین اونا در سوچ نخویر برای چیز مقصد استفاده کنی، یک قسم کتا زمین، یک قسم کتا بیلدینگ را از این قسم مو چیز استفاده کنی، قد از این چیز جور کنی. خوی نال باوجود از او که امروز گرمیه ما تابالی رقم نکردم، خو خیر زیادتر سرشیوگیم بوده باوجود گرمی هوای خنوگ میچله. بس گرمی خو نمونم دراو، لیکن چرکی مسلسل دفته وست چانسی از اینکه چیزشونی زیاد است دیگه. یعنی جا ریزه پارک است برای ٹاون توشنی برای سگم است اینجا جای سگ است از یک ریزه جای داره که بچه سکیتینگ میکنن اونجا معلوم نیست شما بینگر ننگر شما استادشت اون معلوم نیست پیش از بیلدینگ تا پیش که بوری در جگه داره که مطلب تو میتنی ام سیمیتی والا جایی که ندرکته منیش موری تیز نی معلوم نیست شما چیز میکنید من بازی نکردم. بس stop زده ما معلوم نی ریزه راسته یعنی ما از پالو ایزی پارک برو بدرم شم بس بله رود بس پیش بس بله پول رفتنیم یک دنه پول دنامی پی ویر توج دره برای تاشیدو راه داره. ما از پالو ایزی پارک واپس منی چیزا که استمور مو خاص دور نبود و خاص که ما سوش می‌کردم خود یک فهمونی پارک رفتی خود پارک می‌کرد راه داره اینجا ریزه سوی پول داره میره اون تای ریزه. بس خو ما گفتم تایم ملاوشت ما شما کم دوباره رنتل اکانومی در رو میزنم. خود او چیز که مطلب چینج شده اینجا ما سلیت ولی روड هست ولی روड هست بس پایین او چیزی که در مطلب میخواست چینج شده و تر که ما گفتم مطلب بخشش باشه ما موتی گپ نیست یہ است که مطلب موگا سوچ میکردین که گو هاردویر کی است رنگه گاڑی اور رنگه خانه وری مو منی جو کمپیوٹر اسٹور فٹ کنی لالی بس از بس که کمپیوٹر ایڈوانس شده و همه تر آرتفیشل انتلیجنس ایڈوانس شده تمامی سرمایه کاری طرف از اموره مردم کمپانی ها درو سوچ نه که خو مو کسته چطور د گیر د زی کمپیوټر گو هاردویر بیندختی تا کور مو بگیره د مردم کسته سودا کنی. بس د بنیاد نمزی سوچ بس نالی نا کسته درو سوچ نه که هر چیز را ری تھنک کنه یعنی دوباره سوچ کنه. یعنی ماڈل اتر گاڑی بئی رہا جو بنیادی طور پر کمپیوٹر ہی است شکل چه گاڑی ہو رہی ہے خانه بئی رہا کہ وہ خانه کمپیوٹر ہے شکل چی خانه ہو رہی است سائیکل بئی رہا کہ سائیکل کمپیوٹر ہے لیکن وہ شکل چی کاربرد چی سائیکل ہو رہی است. خلاصه کیمرا را متر بگی کالا را بگی مطلب شما
هر وسایلی که ما در استفاده مونی تمام از وسایل که است اینا میخواه دوباره سوچ کنه در یک نو شکل بگیره و دوباره در سر مسئوله کنه. تو الان که سایکل داری تو میگه این علمی سایکل اماد یه طرح پر فیچرز برم هوای سایکل داشتاش تو کیمرا داری میگه ما کسرات یک کیمرا داشتاشم که این طرح پر فیچرز خود داشته باشه. بس نمیتر که است تو میگه ما گاڑی دارم لازم میگه نه ما باید تا گاڑی داشته باشم که این طرح فیچرز داشته باشم. خلاصه که تو هر چیزی که تو داره میخواه که است دوباره در سر باید سودا کنه. لیکن ما که گفت رنتل اکانومی زدم اصل اون نیه، یک کانسپت نیه. اصل اون کانسپت سابسکریپشن است که مو آلریدی پارت از او است. به عنوان مثال ما وقتی که سابسکریپشن نتفلیکس را گرفتم ما $8.99 پر ماه میدادم. $8.99. اینالی یه باید 2 سال وری شده که بیلا از ما در ماهی $24 و چند سنت رفته، قریب $25 رفته سابسکریپشن ما. یعنی شما $8 دیگر گفت $8 تو کو $24 تو یعنی 3 برابر نه. اما تر ما وقتی که اینترنت خود که ما گرفتم یعنی وای فای سرویس که ما گرفتم ما دیاد مسئله نمانده، لیکن دیاد مقصد که ما دیاد از ماست $22 هی بود پر مانت. یادو که است خالی وای فای ما گوشم که میگه سابسکریپشن مثل $75 رفته دیگه. یعنی او هم تقریبا در نظر از ما 3 برابر شد دیگه. تو کو بس او خو مطلب یک بلوک سرویس های دیگه هسته نه که مطلب ما تو رو مگه چیزا والا که است سایکل والا عرض ده گاڑی والا سایکل والا عرض ده معلوم نیگو جنجال خست یا اند والا یا والا جنجال. و ما تیر شنو طرف کل ما قریب پارک رسیدم ما استادم شو دیگه. نالی ما خالی اون یک مدلی سابسکریپشن ہے نا تو مطلب ما دوباره پر اوپر میذارم دیگه. نالی یک بلوک سرویس هست نال تو تقریبا یک تمام سرویس های نه یک چیزایی بود یک زمان تو مطلب خالی یک سی دی شر میخریدی بزستو بود نال دو اعلان مثال تو ویندوز میخریدی تو خالی میگفت ویندوز 1998 یا 2000 یا ویندوز اکسپلورر 2002 زیاده مطلب تو سی دیش میخریدی تو بلی هر چقدر کامپیوتر که دل تو بود تو انستال میتونستی نه یک فقط تو پی میکردی یک فقط تو میخریدی بس تو میتونستی. پس اینالی تو کو ویندوز تو سی دیش تو ملاو نمیشد تو باید کسته بخری و اور کسته هم تو را سب ولی یک کدن کامپیوتر تو اجازت داره استفاده کنه. بس علاوه ویندوز همی ترکسته دات منده اکسل داشتی تو پاورپوینت داشتی یا تا بار چقدر سرویس های دیگه داشتی هم زالا بلی سی دی خرده میتونستی نه مثلا یک زمان تو سافتویر بلی سی دی میخریدی بس تو انستال میکردی بس دیگه. اینال کسته اونا تمام سابسکریپشن والا شده یعنی ویندوز تو ماه سال اینی قصبی دی یا ماه اینی قصبی دی گرافیک والا دات منده کس شما سافتویر داشتم که استفاده میکردم بلی سی دیش میخریدم لیکن اینال شما منتلی سابسکریپشن میده دیگه. یک ترایل بیست والا بود مطلب که تو یا مطلب تو چیز میگم خو برای یک ماه یا برای یک هفته یا برای 14 روز سابسکریپشن فیس ندی فری بیا استفاده کو بس از بعد که است موتور ماهانه این قصبری است تو بلی تو چارج بس چکار میشه یک بلوک چیز است که تو در گو تیم تو ضرورت میشه برای یک روز وری برای 2 روز برای گو پروژکت برای گو کارت تو فری ترایل چی میگم گاو یک دفعه است دیگه ما
فری ترایل چی گرفتم کارم سامو شد بس ختم شد دیگه لیکن اونا منی زو چیزی خوب منی ترایل خوب اینی پارک دیگه نالما انترنس پارک ایر دنام زی پارک بخش مام چکم بریک میگم کاپی چنج نم این پارک دنام آسانی پارک گفتم شه بس اینی میش کسته جای چیزا بوده هم که ما در شروعی ویدیو گفتم جای بوده که تا مختلف قبایل ریڈ انڈینز میمادن اینجا جرگا میکردن یک جایی که میشدن فاصلہ میکردن بس دیگه اونا از بین رفته لیکن پارک است یادبودشی است ریزه اینجا پانده می ناجورنه پانده کسته فش میش پانده مرغایی دکو پانده اینجا مرغایی هست ما از راب رو داشتم رای گاڑی پس پشت گاڑی ما بله گاڑی رای گاڑی رو بکن خود این اینجی وشنه ریزه مرغایی ایزی فرندلی خب دیگه این ما منی پارک آمدم بزنالی مو پارکم چطور میلان مرغایی وشنی بله سڑکی ایلا کده میلگی کده خب نالی ما کسته قصه اسقاط خورده دوباره سابسکریپشن دوباره رنتل اکانومی کسته رو گفشم زده و زینال تو فینال که دیگه او چیکار میشه که مثال تو فری ترایل شه میگیری خب تو کار خورمونی بس تو بس که د کار خطایی تو میدن و تیسیس تو باشه یکو پراجکت برای سکول باشه یکو بزنس والا گوریزه پراجکت داره خلاصه هر کار که منی دیگه تو از بس که دماغینی تو پراجکت و ابزور بسته منی از بس که زیاد مصروفی دین تو تک سبسکریپشن گرفتی کار کردی کار ساموش و تو کوشش روی تو طرفی پراجکت دسته یا مطلب ڈیلی لائف تو منی بریس ہوئی بس انزه خاطر تو دیات نمونه زین تو نمونه نه بس تو که سبسکریپشن گرفتی تو از زیاد طرف شاه فری ترایل تو بری 7 روز بود یا بری 4 روز بود تو زیاد طرف کریدت کارت تو منی زوسته و سبسکریپشن از منی اکانت پیسه رفتریه تو دیگه ماهانه از بس که زندگیت مصروف ماهانه کریدت کارت کار بیل ما تو خالی پی کرده رهی چیگم نمونی که دمانی ما چیز خریدی چیز نخریدی سال بعد 2 سال بعد 3 سال بعد 5 سال بعد 10 سال بعد یه فتون اوه ما خو یک بلوک چیزار سبسکریپشن چی گرفتم پی کرده رهی از منی ماهانه از منی کاونت از ما برو بدره که او ریزه اماونت میگه $8 $10 $15 دزین تنواه یک جماعت اون $1000 تو پی کرده برای سبسکریپشن قد از ما خو شاید یک 2 دفعه تر واقع شدم اچر که اگرچی ماهانه چک نمونم لیکن کم سے 5-6 ماه بعد ضرور یک دفعه استیتمنت های خورا کسته بانک استیتمنت خورا کریدت کارت استیتمنت خورا یک تو مونم چک مونم یک مثلا اگر کریدت کارت کم بیلایشی اوت بود کم یک دفعه چک مونم چر که قد از ما از او علا شده که یک چند دفعه ما خوب کٹا ایمانت پی کردم کریدت کارت مطلب کٹا خریداری کردم بس بلاش مطلب پی کردم کوشش کردم وضوات تو اون کی بیل زیادی هم زیاده بود وضوات رفتم استیتمنت های 2 ماه 3 ماه خورا یه جایی کردم تو نه خب مطلب پی شده مطلب ما اینال یک ماه پوریش فول پی کردم بس نیتونه تو فرم سال ده 25 تاریخ ما مثلا ما گفتم پورش چقدر کی بوده ما کار پورش پی کردم زیرو خب ما بس دیگه ما فرم سال ما توونم استیتمنت که ما تو خودم یار این مو تو کریدت مطلب یا پیسه از پیشنا ما آوردد ولی از این ما انداختم ما رفتم پیشنا ما که تو خودم ما 25 تاریخ تاسی تاریخ خو ما چیز نخوردم ما 25 تاریخ تو همش زیرو کرده بس گو پندینگ هم نبود نه بعض قاضی دارم میشه که تو وہ چیز خریدی اور 2 روز میلگه که مثلا اون من کریدت کارت شو کنه نه بس یا تو فرم سال ماهانه سبسکریپشن یگو چیز داره یگو بیل داره که اتوماتیک ما پی ام شفنا خب شو کنه دیگه
ما رفتم تو ما نه گوی چیز خریدم نه سابسکریپشن بوده نه ما پی چیزا کدوم the whole چیزا بوده. بس ما کس رفتم کریدیت کارت کمپانی رو ایمیل کدوم فون کدوم تو نمیگو صحیح ریسپانس نمادم مسئله حل نکردم خالی این وی کدن رفتن مطلب مرا در جوابی چیزا ندادم مطلب بود تر بوده یک دو دفعه سه دفعه مثلا نامی کمپانیش نمیگرون دیگه شده قد از من بس ما چکار کردم کریدیت کارت توتالی فول پی کردم بس تمامی بیلایخ که از بلیش بوده پس کردم دیگه استعمال نکردم تا که ما بفهم برای تست کردوش که یار اینا اضافه خبلیز ما چارج نمونه فول کی استاپ کی کدوم دیگه ما دیگه کارت گرفتم بس چند دفعه که فول توتال کریدیت کارت not totally بلی زیرو سنون چک کردم credibility is not enough همزو ریکرینگ چارج فالتو خبلیز ما نمونه تست والا بس تو توتال ایت که نمیخری شروع گو دن ریزه پیزه بیل آماده پی کردم بس دیگه نماده بس از بعد نه خودون شافر که بیا مثلا مو برای 2 سال برای استو کسته ایچ زیرو انٹرسٹ میگری بیا کسته واپس کارڈ استعمال کردو شروع کرنا یا بیا اسٹوڈنٹ لون بگرام اسٹوڈنٹ لون ما ضرورت ندارم دیگه مر کار ما کسته توتال پین و فدرال حکومت هم کسته ما اگه بیدم قرضه میده برای اسٹوڈنٹ لون ما ضرورت ندارم اسٹوڈنٹ لون بگیرم بس بهرحال دیگه چیکار میشه که اینی سبسکریپشن مو آلریڈی منی اکانومی رینٹل اکانومی است رینٹل مطلب یگو کس دیجیٹل سرویسز جور نه او گفتم نتفلیکس وری باشه اینترنت پرووایدر باشه بزیال ای آی سرویس هم ده توی گلوب ای آی رنه علوش کردی دینوانی مثال نو ای آی که ماده تازه مطلب تازه خنم ماده بوده دیگه تازه استعمال شمونه حال دور ای آی ایجنٹس هستن بخشش باشه نیچ کم آواز لا ما صبر کردم که در اول فار کردم که آواز بسیار بلند بود نه بس ما باید مجبور بودم جیغ زده کبده بس انال ای آی است دیگه خود خبر کی زیادتر مردمان که ای آی را استفاده نبود اینوان چیت استعمال نه تو از سوال پرسانی او تو رو گو جواب میده بعض میتونه د ذهن سو گو سوال باشه یا فول کلیر نه بعض تو سوال پرسانی مطلب تایپ کنورسیشن وری دیگه یک مطلب خوبه برای ابتدایی استفادهش خوبه لیکن او اصل استفادهش نیه دیگه حال اصل استفاده که مردمامون ای آی ایجنٹس جوړه که تو شریک گلوک دیتا از خود میدی بس میلی که یک گلوک کارای ریکرینگ والا یک کارای که ریپیتیتیو ہے او کارای ریپیتیتیو را ای آی برای کنه فینال منج دور آدره مو شورت کٹ بگره دیگه او کارای ریکرینگ والا را اونایی که ریپیتیتیو ہے اور ای آی کنه او کارار که تو زیاد تمور فر مثال تو میگی برای از ما مثلا فلانی تیم میخوایم چکر برم برای از ما یعنی تیمینی اوتل بک کو پیش ازی ده صحیح قیمتا بیگشتو صحیح قیمتا رو چیزا کنو ده صحیح تاریخ دنزین زی تاریخا کس صحیح قیمتا ملاوم شه بر دنزین زی تاریخ اینی قیمت چی که بود بس برای از ما اینی تیکتار بخر اینی اوتلار دنزی تاریخ برای از ما بک کو بس مار خبر کو یا اینی تیمینی سبسکریپشن از مار کینسل کو اینی تیمینی بلا از مار پی کو فلانی تاریخ فلانی ٹائم برای فلانی این ایمیل کو یا اینی میسیج رکنو دیگه خلاصه کارای تو را یک بلو کارای تو کست برای تمونه نه اینی چیز را آدیت شکنو اینی چیز را انتر کن بزیالی ای آی جنتا آماده کی تو شر سوال میده مثلا تو برای گو چیز ریسرچ نمیدی او خود چی برای تو هایپاتیسیس جور منه توتلی خود چی برای تو استدی چیزا نه مطلب استدی پلان پر مطلب جور نکی مطلب تو چطور هایپاتیسیس تو چطور ٹیسٹ کنه نه برای جو ایکسپریمنت ڈیزائن نه دیتا کلیکٹ نه یا باز جایش که موگه تو اینی کارار کن دیتا تو ارگنایز نه انالایز نه انالیسیس برایشی چیزا جور نه لکایی نه
کنکلوژن بدرنا از دل شنو هایپوتزیس برو بدرنا یعنی سایکل را کس می چلانا بس تو کو مطلب ویلیب چقدر مطلب ویلیبل چیز است که تو میتونی خاص طور پر منی دنیای میڈیسن نه تو میتونی پاسبلیٹی ہے کہ تو دجائی کہ فل ٹائم پر بچت کرنا پیسہ انرجی تو بچت کرنا تو میتونی تور نشاندہی فل نو دوایا کرنا یا نو کیمیکل کرنا یا نو کارآمد چیزا یا نو مٹیریل دیگر خود خبر که چیزا مردمان نرمالی بسیار گران است نه چون خاص طور پر تو ریسرچ یک آدم که است میتونه 4 سال 5 سال خورده اونایی که کم تیز میتونه 1 سال ده بریز خود گو پیپر لکای کنه بعضی هم تو سال چند نام لکای نه لیکن گپ سر زینی که تو چه خز لکای نه گپ سر کوالیتی است که تو میتونه تو کروم ورخ یک دنه تیسیز لکای کنی یک دنه ریسرچ پیپر پابلیش کنی تو میتونه بسیار چیزا داشته باشه نامش چیز است بسیار زیاد عمیق اثر بله یگو نظریه بله یگو فیلد بله یگو تکنولوژی بله یگو چیز داشته باشه بعض اوقات تو میتونی صدا دن پیپر لکای که دواشی از دیل زود هیچ چیز نه برو بدر پس با مقدارش نی است بله کوالیتی است بزمزو خاطری که ریپیتیتیو کی موره این قرار اگر ای مونه بس چانس ازی که تو از دیلی یک بلوک ریپیتی از دیل ازیو گول بسیار یونیک چیز بدرشنه بسیار دلچسب چیز بسیار امپکتفول چیز برو بدرشنه پس تو د جایزی که تو ټیم خو بل یک بلوک چیزای دیگه ضایع کن تا تو یه خوب ایده پیدا کنی این قرار تو تاولی آی میگشته منی ایدیاز گشته خوب امپکتفول ایده از منی از تو نی خو اینی میتونه خوب امپکتفول ایده باشه بس تو گرفته خود است تو د عنوان انسان تو بلیزو کار کنی فوکس کن تو چه خاص پیسه چه خاص ټایم چه خاص انرژی لیکن تو خنال اینی ای آی ایجنٹس رم کس تو بنیادی سبسکرپشن والا پر برابر تو جوړ یا او ای آی رکی مطلب ای آی تو ایجنٹ تو داره لیکن تو میخوای بله گو پلیتفارم رو رن کنی دیگه بازو پلیتفارما که است که میتونه ای پی آی ایجنٹ رو قبول کنه یا ایجنٹ رو تو بله ازنا رن کنی او پلیتفارما که است تو سبسکرپشن میخوای منتلی باز اونزو خاطر که است تو با چکار نی که تو اگر امپیکٹ اگر مطلب تو یک ریسرچر استی خو مطلب است تو یک سال $600-700 میخوای تو خلاص نیک تو میدی دیگه تو خود با خوشی کستم دی ما $600-700 میدم جایزی که ما پورا سال خوردیم و بلیزی ما $10,000 خرچ کنم یا میدن لگ والا دلار خرچ کنم ما چند $100 میدم دیگه یہ تمام کارای ما ارگنایزیشن یک بلو کارای از مرمون دیگه همزو خاطر کست سبسکریپشن برای آدمایی که پروفیشنل است چنینگوری ورزین شاید شما دینگرن معمول لگ شما دینگرن اینیش کم هاوشی چیزش ده دیگه کم دیپ شده ما خالی شما رو نشون میدم این جاوشی دیپ است دیگه چنینگوری ور او طرف این طرف اونو روڑ که میگن که زن چکاتی رمشه او کست یک هایوی است یا بازی کلان هایوی است چند هایوی که جای کم شده جمعه هایوی کست جور منال ماش مورنم خواهیم گو غلط نام دیدم ما کست کم پیش بورم چرکی اینجی کست چند هایوی است نمایی تو همیشه نمیخوایم شما رو گو غلط نام بگم و گو غلط نام برش بگم چی مایی شما کست نزید سوچیزن مسانج خواسته خب به هر حال اگر شما پروفیشنل هستین رینتل اکانومی که مطلب پروفیشنل هستین چرا که شما ویلیو که زو میگیری نه ویلیو که تو از منی زو میگیری اون ویلیو که است بسیار زیاده بازمزو خاطر تو می ارزه که تو سبسکرپشن کنی حال اگر تو فول پروفیشنل آرتیست هستی باز می ارزه که مثلا تو گودن ڈرائنگ والا که است سبسکرپشن بگیری چرا که تو اینکم تو است روزگار تو زو وابسته نه تو جنجت یک چیزا فارغی و
او کمپانی یک شمار سابسکریپشن سرویس میده، او اگر میخواید از تو ویلیو بیده، او خب باید سافتویر خود اپدیت کده بوره، نه خب باید هر سال نو چیزا داده بوره، چنج داده بوره. اگر یک چیزی که مطلب چنج نمونه، یک رنگایی است، تو خب برای زون تو سابسکرایب نمونی دیگه، تو خب نمیخوایی معانه رینتل خود برای زو بیدی، او باید برای تو ویلیو بایره دیگه. از امزو خاطر او سافتویر پروگرام ها که است مجبوره اپدیت کنه، نو چیزا که است بایره تاکه سبسکریپشن بیس که است اونا رو ریتین کنه دیگه، یعنی مطلب اونا رو نگاه کنه باز تاکه سورس آمدنیش است. این خب مطلب شد فرق نه که مطلب تو چیز سبسکرایب مونی رنتل اکانومی او جایی که تو پروفیشنل جایی هست تو است سبسکریپشن میارزه، او جایی که تو پروفیشنل نی عام یوزری تو میتونی اوپن سورس که است استفاده کنی. ساده که دیگه مطلب منی ازی گو کلو پیچیده چیز نیه که مطلب ما گو نو چیز گفته باشم، این بالکل ساده چیز است. لیکن از انویستر چاک شما کتا انویسترز هستین یا فر مثال شما ریزه اندیویژوال انویسترز هستین. برای از شما که میخواین انویست کنین وقت تو کمپانی تو منی سبسکریپشن او کمپانی هایی که مدل بیزنس چی بله سبسکریپشن است اونا گولد معنی، مطلب ما نمیگم که هر کمپانی که مدل چیزش بله سبسکریپشن بود تو چیم خوب کور کده استاکی بخر، نه مقصد گوز مسته که تو یک کته فول آسان مونه که مطلب تو رو بفهمی که یار ما همی سبسکریپ همی کمپانی که ما میخرم همی استاک ویلیوش که میال است، همی ویلیوشی صحیح است، هنی است. ما در تقریبا در اختتامی از این چیزا رسیدی پارک ما چکر میخوام واپس و بس گپ خور جاری میل اگرچی ما که بور ولی فرانت استریت مورمازین طرف، لیکن ما هم زنج چکر میخوام واپس اختتام شست تقریبا رفتم میدونم منی حالی که ما نمیخوام بس اگر تو از اندیویژوال حالا او برای تو کسی بسیار آسانه نه، از خاطر ازی آسان چرا که تو فول ساده دیتاش تو میتونی چک میکنی نه، تو میتونی خو 5 سال پیش سبسکریپشن بیس ازی چی خاص بوده، چند نفر مطلب کمپانی رو سبسکرایب کرده، بس 5 سال دیتاش تو بس ریسنت دیتاش تو خود تو نکاری درو سبسکریپشن نو سبسکرایبرز درو میگره، یعنی سبسکریپشن بیس زیاد میشه، یعنی دیگه زبان آمدنی از کمپانی درو زیاد میشه، یعنی پتانسیلی گروت داره یا نداره. بازی خو که سبسکریپشن میگره ای خو کدام نو جایا درو سبسکرایبرز میگره، ای مور منی نو ملکا منی نو علاقه یه گفتو میگه خوی منی نو ملکا مور منی نو علاقه مور، خو تو خبری که سبسکرایبر بیس زیاد میشه، تعداد که زیاد شد مطلب زیاد سبسکرایبر مطلب زیاد آمدنی، بس تو خو ویلی زور د بنیادی آمدنیش تو بس امزو خاطر تو یار موجوده قیمت استاک ازی اگر اینی خزسته اگر نو سبسکرایبر میگره و این کمپانی قرضدار نیسته چانس گروت ازی است، لیکن اگر تو من یار یک دانه کمپانی است درو سبسکرایبر خو لوز مونه، خب پیشنا 5 سال پیشنا 1 سال یا پیشنا 1 ماه درو سبسکرایبر خو لوز مونه، یا یک نو کامپیتیتر داره، یک نو کمپانی دیگه آمده که سیم سرویس ها میده لیکن بهتر سرویس ها میده و سبسکرایبر از این مور طرف از اون کمپانی، بس تو اگر استاک شد داشتی هم تو میگه یار همی تایم است که سودا کنم، چرا که درو ویلیو خور درو چیکار نه ویلیو درو لوز مونه. پس رنتل اکانومی یا سبسکریپشن که است اول خود تو د عنوان کستمر تو باید دیسیژن کنی چیم خو بیلی بله بلای خو و دوم تو کنی یار می ویلیو میده تو یا نمیده، میارزه نمیارزه ماهانه بیلینگ استیتمنت خود تو چک کردنی است. و دوم تو از نگاه اینوستمنت که یار ما فر مثال گو کمپانی که تازه آماده فر مثال توتالی یک نو سرویس میره که تو نظر است تو میتونه یک بلوک آدما سبسکرایبر ازی جور شنه، بس تو اون یاری خو میتونه پتانسیل ازی دیگه نه فرمز کو یال 1 میلیون سبسکرایبر داره و یک استیبل
کمپانی است لیکن چانس از اینکه منی 100 میلیون سابسکرایبر بوره و درو هارت درو مردمان زنه در بنیاد یوزر چیزش ستون گیاری این کم از اینکه است میتن اکسپلور کنی کامپیتیتر نداره. خب این مونوپولی توتال مونوپولی داره لیکن سرویس از این ڈیمانڈ ہے گلو مردمان سرویس از این میخواه. بس تو چیکار نه تو پروژکت همونی مطلب که اینکم از این در سال این خدمتن زیاد شد. بس در بنیاد از او استاک تو کسی میتن بخری و تو خبر تو استاک تا چی قصد دیر نگاه کردنی تو اگر میگه ندارو سبسکریپشن از این درو زیاد شد داری تو درو پروفیت هم میده تو میگی نه یار ما نگانم چرا که چانس از این میتن بال ما شمار نمیگم تامی ترکنین نه ما خالی شمار میگم بگم که این یک طریقه است که مثلا تو میتونی توف کنی که ما پیسه خورده کجا همین دفته یا نمیتن و دیگه اینگل ازی این طرح میتونه شونه که تو مگیار ما اگر صبح یکو کاروبار که شروع منم برای ازمه کسته بهترین کاروبار چیز است همین قصدگوار که ما گفتم شما از دل امزی کسته میتونین برای خود یک گایدن جور کنید. تو گاید ازی است فی الحال ماڈل سبسکریپشن بیسڈ بسیار کامیابه و این فیوچری چیزا که است. حتی که فرض که تو فود سرویس داره تو گرما تو شاید ترسوش کنی یار ما یک دانه ریستورنت دروم در آباد خو ما کسته ما خو از مارکس که گوشنشت ما مخره دیگه ما که مثلا کسته از سبسکریپشن والا کسته میتونم کنم لیکن حقیقت است اگر تو بیشتر صحیح سوچ کنی تو میتونی کنی. تو اگر فر مثال سبسکریپشن آفر کنی مردم بگی خو ما مثلا کسته تو هفته 3 دفعه میخوایی نمزی خوراک بخوری نی تیم کسته اگر تو سبسکرایب کنی متا مار ماهانه اینی قص فیس در بدله اینی قص فیس که متا اینی خوراکاین کلوده اینی قص متا منیزی برای شما کسته بچت بس ما کسته رایڈر از ما کسته یا ڈیلیوری گای از ما کسته ڈیلیوری بوی از ما یا عمر تکی که ڈیلیور منه او کسته خبر که تو سبسکرایبرز داره تو سبسکرایب کده اونو تیم ما در تیم شی اینمی فوره اینی خوراک از ما رو مبره در خانه است تو ڈیلیور و کستمر تام خبره که یار ما هر روز هفته 3 روز ما یا صبح یا چشت یا شاو ما که خانه بایم ما کسته اینی تایپی فود از ما کسته ڈیلیور شده بس تو کو از جنده چی برو رفته و خریدو تو کسته یک کامیاب کستمر بیس تو داره نه بزنس تو اکسپیند میتونه برای رایڈر هم کسته کاروبار یا که تو فر انسان تو میگن ما پرچون والایم ما پرچون خونه میتونم برای سبسکریپشن بورم لیکن حقیقت است که تو میتونی تو خبری که ضروریات مردم نه این الفر مثال میگه خو ما سوچنم یار ما ماهانه اینی قز روغن خرچنم اینی قز بوره خرچنم اینی قز بلبلی اینی قز دال اینی قز فر مثال کسته گوشت یا مکانه یا مطلب سوزیه نمک مرج یا اینی چیزار ما مطلب خرچنم بس خود تو میتونی کنی نه مطلب تو میتونی پیکیجینگ جور کنی که ضروریات شسته بس مردمار بگی خو شما اینی بنیادی ضرورت شسته شما کدین ما ماهانه فکس برای خانهشون کسته برای این اونا خبر که اینی کوالیتی چیزای قیمتاش مناسب قیمت از مارکت بال نیه اینا کسته ماهانه دادان دروازه از ما کسته دیلیور و خوراک است بزو اگه چیز شورت کم که شد بزو رفت از بازار میخره دیگه اینجا هم کسته درو امو پرموش دیگه این ترنیه که مثلا پاسیبل نیست مطلب تو هر چیزی که تو هر رنگه بزنس که تو داشته باشی اگر تور بیتنی پیکیجینگ کنی پیکیج منش بیری بس مردم ها خبر که ما این پیکیج رگولرلی استفاده نم بس اون میتونه اونو پیکیج را مسلسل کسته بایر از تو کسته سبسکریپشن چی بیخره تو میدانی سبسکریپشن کسته سودا کنده نظر از من که یک کامیاب چیز است البته آینده از مو طرف از این موره البته منی از این نقصاناتی کٹه کٹه برای اقتصادی
ملکای رنگی پاکستان نوری است رنگی آزرگو است اگر مطلب نال مو میکرو لیول اکانومی رو گر سوچ کنی چرا که دنیای سبسکریپشن کٹک کمپنیاں از بست کی کلو وسائل داره اونا میتن هر جای ویرهاوس جور کنه میتن از خود ٹرکینگ کمپنی بایره میتن آٹومیٹ کنه مطلب سرویسای خود زیر دجای دم کنه زیر روبارٹس کنه ڈیلیوری خطا ولی روبارٹس کنه فول دور جای آبیرسنه بس چر که اونا د کلان مقدار سامان میخره سامان ریزنا ارزان مایه چر که منی کٹک ویرهاوسا مینداختم خاطر بلزنا کرایه کم میشه چر که اونا روبارت استفاده نه کرایه بلیزنا کم میشه چرا که اونا ویرهاوساش نزدیک خانه است نزدیک خانه مردم فول از نزدیک جای دیلیور نه زود دیلیور ارزانتر بهتر سرویس بس دیگه امزو خاطر کٹای کمپنیا اونا پهلاوش دموره کلان اونا گروت کدموره چرا که تو در عنوان یک اندیویدوال تو میخوای که سرویسی که تو میخوای بگیری و سرویس است تو چیزا باشه نه دیگه تو خب میگی ما یک سابسکریپشن که ما گرفتم تو یک سرویس که تو میخوای که کوالیتیش خوب باشه سامان ارزان باشه و از یک جای بگیری که ریلایبل است دیگه بس دزی چیزا کٹک کمپنیا زور میشه امزو خاطر ملکا که است اونا که یک بلو کلان حصه اکانومیش بله ریزه بزنس ها میچله به ریزه بزنس ها آوت آف بزنس میشه کٹک کمپنیا جایز نار که است میگره این مطلب خود خبر هر ملک از خود یک کلچر هم داره نه ریزه بزنس ها بس گرد از او کلچر هم دیولپ میشه و دونو کلچرهایی که گرد از او ریزه بزنس ها دیولپ شده و کلچر از بین موره بس کٹا ملک ریزه ملکا اکانومیاش وابسته میشه ده کٹا ملکا کٹا کمپنیا بیسیکلی جیت میشه و خاص طور پر انٹرنیشنل کمپنیا میتونه وفاداری قدگو خاص ملک داشته باشه مثلا یک ملک طاقتور خونا باشه سربال کشت ما استعداش نه ما نان خوردم ترس خوردم خوب ماگم تشنه میشم فعلا خو خاص تشنه نشدم بس اونا خو مطلب وفاداری از اون ملک وفاداری کٹک کمپنیا قد طاقتور ملک ہے اگر اگو ملک کمزور شد ما از این سیده ما دادم بس ما نال کیلو انزی سیت نه ما بیل که سیده بار با میں خاص میں تکیل کا رزنج بار بس رای گاڑی آیا یہ رای سائیکل سی استخنا انزو حتی یعنی کم خونگم شد او ما گفتم خدا ما میتونم یا نمیتونم امو قزرای مریواد از اون طرف که ما دم خود سرشیوی بود نه از برای ما آسان بود اینال امو واپس کی موری بس سروال کیه دیگه اصل اکسرسایز اینال واپسی طرف خانه بور میشه صبح زینی سایکل خور ادجست کردم خان نٹ سیچویشن صحیح ٹائٹ نشد امزو والا نٹ ازو والا نٹ داره نکی تو که ٹائٹ نی بس قد پیج نی قد دیست خو هندل داره ٹائٹ نی بس هندل شده تر لاک نی ما ٹائٹ بال کردم دوران نمادو سیٹ واپس کم تا رفت بخان صحیح ٹائٹ نشد بزو کی سیٹ کی ادجست نبود مطلب نال تو کی یک پای کست نه پیدل یک پیدل باید بلیزو پایخ تو میلی پایتن تر سیده باشه نرتر می زانوی تو بین نشنه زانوی تو قد نباشه چرا اگر تو پیدل فول طرف زمین بود یک دانه پیدل یک سایت و پایخ تو بلیزویش دی و پای تو منش کم خمی داشت مطلب زانوی تو کم بیند بود مطلب است که سیٹ سائیکل تو صحیح هایت ही صحیح एडजस्ट नहीं आता बस हाइट ही صحیح نبود بازو کست بله کمر تو زور مازیات ما از ما اون بکر بود چند روز که هایتی سیٹ صحیح تر ایڈجست نشته صحیح برابر نبود ما چلان دادم بله کمرم بلو مطلب از ران ما کمرم مسئله کمرم زیادتر مندشته خواه افتاد
باز خب مطلب قزم تا نبود، مطلب اگر تو باڈی میکینیکس تو صحیح نبود بله یک جای تو غلط زور مات میتونه تو را اوگارم کنه. باز امزو خاطرم اینال سایکل تای دیگه که نوال روگ نمونه بود خانه و قزم تای تانی که مطلب مرا اوگار کرد تو ما خود میکنم که سیده میشنم تو خونه دیگه تا گجار موری. اینال اینجی طرف شاید پاند کسی کم صحیح معلوم اینجی دو دنه پاند داره، یک پاند شی فیش پاند مگه خان برای ماییه، یک دنش برای آورا هسته. این اینجی دریا فول چیزشته خان خاص شما مشور میگال تیرست اول دریا کم از بس که آو شی عمق شی آو کم شده، عمق دریا کم شده. ریزه جزیره گفته نمیتن خیر ریزه برآمدگی، ریزه غوندی که از منی آو برو داشته و باجری داره. تو میتونی شاید واک کنی، میتونی آو کم بال بای لیکن میتونی تو واک کنی بوری بزو غوندی های غول دریا. یعنی امروز گرمی اینی طرف بس خوبه که سایه درختان زیاده، مرد روز گرمی چت نه نالچه ما شاید 1 بجه روز شده باشه. خوبیشی شد که ما نان خوردم معلوم نه تو که نان خوردم مای سایکلینگ که مونی یا واک که مونی بازم شوگرایشی که استه خیلی من که شوگر کنم ورد من نیم کوب چای خوردم. ما تو صرف برای اینجا که بیدار شدم نیم کوب چای میگرم، بازم نیم کوب چای دیگه مخرم که بیدار شدم. الان که طریقه خوردو غلطه، چرا که مستنی ناله که تو که میخوای بخوری نان ریکامندیشنی است که تو اول پروتین چی بخور، خب ما پیشنهاد فضو طرف ماده منال تای پول راست مازی پیش نرفتم اکسپلور مون مورم به استای پولم تو معلوم شد که راست مامورم تو کنی اگر راه بود دیگه اکسپریمنتال است ایرا شاید باشه دیگه تو معلوم شد که راه وری است. فی الحال خلط لبی آو گری آو راه بود بس زبردست دیگه ما تو کنم اسپیشیز اینجا نمادم تو معلوم شد که است. او این مر دیگه طرف بود خو الفهمیدم این مر بله چیزا بود مور بله یک راه دیگه بود ما سر بالکی میکنم. این مرا ورد بله فرانت استریت و از دیگه راه خو خیر شما شاید بور نشد و یک راه توتال یک راه نموش مرشد مرا ورد بله فرانت استریت که لا بهتر لا خوبه. ما از این چیزا دیم چوکی رود میتونه رش تاک مر نگفته یا ما اینجا مور ما فالتو طرف مور غلط اینجا راسته ما میخواستم اون طرف رود بور اون طرف رود اگرچه خوشنمایه یک دنه خالی جگه داره که برای پرنده یک راهرو برای پرنده جور کرده. مطلب ما بین ازی هایوی خدیگه هایوی نی اون طرف که هایوی است شما میگن دو غول اردوش کٹه چیز بگم دیگه دیچ بگم ندی بگم خندق بگم خندق است بس پور زلافه بازو پناهگاه نه برای پرنده‌ای که مهاجرت نزدیک جای دیگه جای که موره بازو کڑولیاره دنوان پناهگاه استفاده نه کنجمای تخمونه چوچکنه یگو ریزه مایی ریزه میندک ریزه انسکت یا ریزه خزنده ها بخوره مطلب خوراک آو سایه جای تخم جای خاو جای پناه از گیر شکاریا بس همزه خاطر برای پرنده‌ای که مهاجرت منه یک پناهگاه است. ما میخواستم دوباره خوراک گپ دیم بس تاپیک شیفت شد دوباره پرنده گپ زدم دل که ما شماره بگم مطلب مو که تازه ھزارہ ٹاون کوچ رفته بودی 1989 بود 1989 عیسوی دیگه علی آباد
تقریبا آبادی نبود، توتلی زیرو بود. من محله از مو توتال 3 خانه مو آبادی داشت یا 2 خانه. 3 اول 2 دانه بودی، باز یک فامیلی دیگه ما 3 دانه داشت. 3 دانه بودی، باز یک دانه دیگه ما 4 دانه داشت. 3-4 دانه فامیلی مو زیاد نبودی. باز در آباد کب شد. بس طرف حسین آباد به خود حسین آباد خواباتی نبود، باغای بلوچا بود. این طرف سربالکینج یک 2 دانه فامیلی از رو 2-3 دانه درو خانه جور میکرد. کنه ریزه دکان شاید واز نشته طبعا. خلاصه درو طرف هم لبی روڈم درو مردمان کوشش میکرد نو آبادی شروع کنه. مطلب کار شروع بود لیکن آبادی نبود، فامیلی ها نبود. بس کٹا شیلا بود. بس شیلایی که سیل برده، بس بلوچایی که درختای خواو میداد از منی ازو کم آو میمادوم. آو نالی نبود، آو نالی میله نبود دیگه، زیادتر آو بود که بلوچا زمینای خیاو میداد. آو ازو که استی خاگاه برو بداشته از منی شیله میماد گوریزه ندی تای آو میماد که اوغانا گوتم اوغانای کوچی که میماد. بس منی ازو که وضو میگرفتن، همونجا نماز میخواندن یا گوی دیگه هم که تیر میشتن پټیخ استادم کد منی شیله استادم شتن وضو میگرفتن، ناو مخوردن، نماز میخواندن اونجا. بهرحال این ستوری چرا یاد اومد که بهار تایم که مشود در نظر از ما بهار ما مطلب سیزن صحیح یاد نمونده، لیکن هم قصد یاد از ماست که فر مثال که نزدیک یک سیزن بود شاید در نظر از ما میتونه بهار باشه. یقین که این قدر زیاد از ریزه پرندانیه. سمعتو که اینجا سایکل است نکنی خب مهم اینجا کرای سایکل داره اینجا سفید نی ما باید طرف رو اختیار می شدم او خیر. اینجا رانی دیگه ماغام غلط مال چلو غلط ما باید غلط مال باید طرف رو تیر مشت سیفتی سایکل ما باید طرف رو خود تیرم کردم. خود رو ما قسم کردم گفتم ما که در بروری بودی همونجی چیزا داشت ریزه تمای مطلب موسم شاید غالبا موسم بهار بزمو ریزه اونار ما دادم نمونده کرمو اونا تیتر نموگه چرا تیتر کم تا دلیر است. اونا انت ریزه پرنده است اونجا مردمان قدزو بعضی هم منکلو اونا هم از ما زیاد مرفته. ریزه پرنده است بسیار تا شریف است. آدم که میگرنه یا گو شکار گوشت که میگرنه که میخوایش شکار کنه خود خب میگرنه در صورت گلایی پرواز نه بز تای بوتا تای خارا تای این جگه کسته میشنه پوت میشنه بزوره مردمان کسته میما شکار میکرد بیامو جال دم راش ده بز از پشت بوتاش کش میکرد مردمان بنا در صورت گلا که مراست بزونار کسته بیگره ادم مردمان چوغوگم شکار میکرد چوغوگم کلو داشت خیر سگم کلو داشت. لیکن گرفتوی نموزو پرنده است تمام زیاد آسان بود. گرفتویش هم آسان بود بازو سر چوغوب کده کلان جان شد از گوشتم دارم ما خو نخوردم مو خالی شوخی اگر میگرفتی شد که دیلی علال کدو خوردوش نداشتیم.
استادان ناتیر شنایخان افتاو و خمادور خماده اینی طرف معلوم نہیں کیمریز من شده میتن یوحال است. یوحال یک کمپنی کی گاڑیاں چیزن لیکن اینجی استوریج داره خوش نی کیمریز من خدا شده میتن طرف دیس چپ اینی اینجی کست کم سیتی کم رینوویت کرد بلڈنگاش وشنی کامل کا جور کرده شرکم بلڈنگاش کم کلو دربدر بود سیتی کو پروژیکت داشت انتو خیلی درو جور نه خانه درو کم مرمت شد درو اینا انزیاله مرمتی چیزا داشت تمام انجار مرمت کنه طرف تو خوال خانه شن در کم کار می خیلی این طرف کار شروع ہے تو درو جور نه خان واری لکائی کده کرسی فری وزارت نداره جگه نداره بس کچره جمع کده میخوای کچره از خود پرتو کنی خانه از خود میخوای کم جگه جور کنی لینجی مردم جمع منازست که ادورتایزمنت زوره طاقتور مردمان جمع یک چند تو اونو قسامان جمع تکیران بون اینی هیلت ڈپارٹمنٹ بلڈنگ طرف کس طرح سے مورن شو بدون معلوم نہیں بلڈنگ ہے جی گاڑیاں کس طرح پارکنگ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے خاتونوں کی پریگنینٹ ہے سروس میں ہے آئے بجگو ریزہ ویکسینیشن تمام ویکسینار نہ ہونا بنیادی برای اولادای ریزہ برای خاتونوں کی شکمتوی ہے ویکسینیشن چی برای گو سرویس آئی هیلت برای اولادای ریزہ برای خاتونوں برای زیادتی ٹیم تو باید اسپتال برای لیکن گو ریزہ تیزه انتظار کردم مونا برای تو حکومت خاص طور پر ناجوریایی کی وبایی ہے بس در زیر دیست از نام آینه مثل تی بی وری باشه گو در ناجوری دیگه باشه که بای خطرناک باشه میخوای بای بس اونایی که میخوای وبایی جوش نتو اگر اسپتالا خبر شد که نی وبایی ناجوری از دیگه جای مایه اونا باید قانونا رپورت کنه که ڈپارٹمنٹ دیگه بس اونا کسته اینا دیگه ترادماره کوشش نه علاج چکنه از منی معاشره دیگه معاشره اونا جدا بومنه دور بومنه اور کشما کوارنتین میگن دیگه بس پشت از نه میگشته میک شور که نه سه علاج شونه تا که ناجوری پیلاو نکنه دیگه جای ما باید صبر کنه تا نشان شونه برای پیدل روی ولد رو انتظار نی گرمی کم تیز شده ھنوزم آفرشنا نشته اینجی یک دنه دکان گاڑی بود شوروم گاڑی بود که شوروم خالی جگه شوروم بود شوروم شپنج نچلید این روی پیش که مور یک شوروم شیورلیت یک کمپنی آمریکایی ہے یہ توالی است توال زنده ہے وش منی یعنی آفیس شی روی دو طرف شکایه استادن کس کش چند جگه داره میں خواهی نه صرف گاڑی سودا نه بلکه گو سرویس شی دکار دو گو پرزه شی یا گو خرابیش
یعنی الیکتریک چارجر هم داره وشنه برای فاست چارجینگ برای الیکتریک کار. از طرف دیست راست از ما یک چندان بیلدینگ های سرکاری است، مثلا مو پیش که بود ما